افغانهای تاجیک و افغانهای پشتون همدل و همپذیر بوده باشند. زمانی که افغانهای پشاوی با افغانهای کراچی یک دست و یک پارچه بوده باشند، زمانی که افغانان ازبک و افغانان ترکمن در کنار همدیگر قرار داشته باشند، هویت همدیگر را قبول داشته باشند، افتخار همدیگر را قبول داشته باشند، تعصبگرایی، تبعیضگرایی زیر نام پشتون و تاجیک، زیر نام سمت شرق و غرب و شمال و جنوب را کنار و پشت سر قرار دهند، آن وقت می شود که افغانستان به عنوان یک کشور سالم، به عنوان یک کشور زنده، به عنوان یک کشور پیشتاز، به عنوان یک کشور ممتاز سرآمد همه کشورهای دنیا و کشورهای اسلامی قرار خواهند گرفت. الله اکبر، الله اکبر.